کتابی که دارم براتون میخونم ای کاش وقتی 20 ساله بودم میدانستم، در مورد خلاقیت، نوآوری و کارآفرینی. بریم برای ادامه فصل 2. من تمرین ساده دیگری را به شاگردانم تکلیف میکنم که در واقع همان تمرین‌های گذشته در شکل و شمایل دیگر است. قصد دارم با این تمرین آنها را برانگیزم به مسائل زندگی از زاویه متفاوت بنگرند. برای این منظور از ایشان تقاضا میکنم پس از تعیین مشکلی خاص شیئی را به صورت اتفاقی در دور و اطرافشان انتخاب کنند. آنگاه ببینند چگونه ممکن است آن شیء در رفع آن مشکل یاریشان کند. البته من هرگز درباره اینکه کدام شیء را انتخاب کنند و یا چه اندازه ممکن است مشکلشان برطرف شود اظهار نظر نمی‌کنم. با وجود این آنان در بیشتر موارد قادرند راهی برای استفاده از آن اشیای اتفاقی که به ظاهر با مسائلشان هیچ ارتباطی ندارند پیدا کنند. مثال مورد علاقه من درباره بانوی جوانی است که قصد داشت از آپارتمانی به آپارتمان دیگر نقل مکان کند ولی نمی‌دانست چگونه یک دستمزد را که تنها اساسی سنگین او بود به آپارتمان جدید ببرد و قصد داشت در صورت نیافتن راهی برای انجام این کار آن را در آپارتمان قدیمیش رها کند. اما در حال وارسی کردن فضای داخلی آپارتمانش ناگهان چشمش به یک جعبه نوشابه افتاد که از ضیافت چند هفته پیش به جا مانده بود. پس از چند لحظه فکر بکری به سرش زد. او سراغ کامپیوترش رفت و در خبرنامه مجازی محلشان موسوم به کراگلیست متنی با این مضمون نوشت که هر کس اساسیه او را به آپارتمان جدیدش منتقل کند یک جعبه نوشابه رایگان دریافت می کند. ظرف چند دقیقه مبلمانش جابجا شد. در این سناریو یک جعبه نوشابه که در گوشه‌ای در آپارتمان خاک می‌خورد به اندازه پول رایج ارزش پیدا کرد. این قابلیت و تحرک چگونه به وجود آمد؟ تنها به این دلیل که این بانوی جوان به مشکل خود از چشم‌اندازی متفاوت نگاه کرد. بسیاری از مسائل را می‌توان به همین سادگی حل و فصل کرد. ما هنگام برنامه‌ریزی مسابقات نوآوری به ارزش اجتماعی ناشی از این نوآوری‌ها توجه ویژه داریم. در واقع دانشجویان رقابت در این مسابقات را فرصتی برای حل معضلات اجتماعی تلقی می‌کنند. مسائلی نظیر صرفه‌جویی در مصرف ورق، ترغیب مردم به تغذیه سالم و گردآوری اعانه برای کودکان بیمار و ناتوان. نخستین گام برای رفع هر مشکل بزرگ آن است که به دقت آن را ارزیابی کرده و از کم و کیف آن به طور کامل آگاه شوید. این کار که در دنیای طراحی محصول نیازیابی نامیده می شود مهارتی است اکتسابی و هنری است آموختنی. لازم به یادآوری است که نیازیابی بخش عمده مواد درسی انجمن طراحی زیستی بایو دیزاین فلوز در دانشگاه استنفورد می باشد. همه سال تعدادی از فارغ التحصیلان رشته‌های مهندسی، پزشکی و بازرگانی برای مدتی در این انجمن گرد می آیند تا نیازهای مهم پزشکی را بررسی و محصولاتی را برای رفع آنها طراحی کنند. پول یاک، متخصص قلب، نوآور، کارآفرین و مدیر این مجموعه اعتقاد دارد نیازی که خوب و درست شناسایی شود به منزله دی ای یک نوآور است. به بیان دیگر به مجرد اینکه مسئله را از بیخوبون بشناسیم راه حل آن به طور خودکار متبلور شده و به سطح می آید. اعضای مجموعه طراحی زیستی به مدت 3 ماه بر عملکرد پزشکان نظارت می‌کنند تا مشکلاتی را که دامنگیرشان است شناسایی کنند. سپس با افراد زیرربط از جمله پزشکان، پرستاران، بیماران و مدیران به گفتگو می‌نشینند تا به اصطلاح بفهمند کجای کار می‌لنگد و چه عواملی باید تغییر کنند. سرانجام از فهرست صدها نیاز ثبت شده حادترینشان را که تنها مشتی از خروار است برمی‌گزینم. پس از آن که درباره رفع مسائل خاص به توافق رسیدن بی‌درنگ بر مبنای چند گزینه مختلف طراحی را آغاز کرده و نمونه‌های اولیه را تولید می‌کنند. پس از بررسی دقیق محصول آن را برای سرمایه‌گذاران اصلی پروژه نمایش می‌دهند تا یقین حاصل کنند ضمن رفع مشکلات نیازمندان در بازار فروش نیز موفق خواهد بود. نکته شایان توجه آن است که در بیشتر موارد افرادی که سالها با مشکل خاصی دست به گریبان هستند آنقدر به آن خو کردند که ابداً به فکر رهایی از آن نیستند و تصورش را هم نمی‌کنند که بتوان با یافتن راهی آن معضل را از ریشه خشک کند. پول یاک در این راستا ماجرایی را با من در میان گذاشت که در زیر به آن اشاره می‌کنم. خب من این ویدیو رو همینجا به پایان می‌رسونم. ادامه فصل 2 بمونه واسه ویدیوی بعد. خدا